سلام علیکم، امیدوارم حالتون عالی باشه. اینجا تلستیج توچال هست. اینجا رو مطمئنم تا حالا به این خلوتی ندیده بودید. هیچ کی تا حالا انقدر خلوت رو ندیده. اگرم که تا حالا کلا ندیده بودید این تلستیج رو، حتما تا آخر ویدیو رو نگاه کنید. عجب منظره، عجب صفایی. این تلستیج مردم رو از ایستگاه 7 توچال به هتل توچال میبره که خب هتل تعطیل بود، تایمش تموم شده بود و ما برگشتیم دیگه. اون بالا سمت راست اگر نگاه کنید هم آلودگی تهران رو میبینید که بین کوها گیر کرده. مثل همیشه لایک و سابسکرایب یادتون نره. ممنونم که حمایت میکنید کانالمو. اینجا هم که میبینید متاسفانه با اینکه زمستونه برف خیلی کمه و خب خاک و سنگ کوه کامل مشخصه دیگه. هر طرفو که نگاه میکنی اینجا باید چند متر برف باشه مثل سالهای قبل، ولی خب چه میشه کرد، خوشسالی و بدون برف و بارون.